از 3 سالگی هم خیلی سوختم. من چند بار در تاجیکستان هم خیلی اپراسیون کردم، نشد. در 24 روسیه رفتم. خودم کار کنم لیچینی کنم. خیلی کار کردم، ای سر کار کردم، لیچینی کردم که خیلی دکمنت از زورم نرسید. فیمیست قپیرده دیپارتاسیا کردن. قرضدارم شدم، آمدم خیلی هر جا با کار کردم. خیلی قرضم دادن، گفتم که هم خیلی گفتن که خیلی تشکیلات است. مرجانه آدمی نالازم حساب میکرد در جامعه، شر میداشت به کوچه برایت، همه وقت سر و رویش پیچاندگی بود. وقتی که برای خط ما وارد شد و 17 مارس همین سال 18 به وی کمکی اینتگراسیونی رسانده شد. یک روز شد که زنگ زدن که هم خیلی شما هم خیلی در گذشته بید با همون آفیسه. بخیر رفتم، نویستن و دیدن گذاشتم. بعد گفتن روید با زنگ میزنیم. خیلی بعد باش داد کردم. بعد زنگ زدن که هم خیلی شما چی کار کردن؟ گفتم هنرمند هم توی میرم پخت و پز میکنم، خودم خیلی میکنم، این هنر دارم. من دارم خیلی تجهیزات ها در کار است. مایلش گفتم. خیلی بعد از بین چند گذشت من به آوردن این تجهیزات ها را. تجهیزات دیگر برای نوشاکی های خنک کننده، باز دیگر تجهیزات ها با مانند توستر، با مانند فریتورنیتسه، همین خیلی چیزها قبول کرد و در مرکز جماعت گلستان در یک بنا همین خیلی قهوه خانه خردکه گشوده است. خیلی در هر جا کار میکردم، خودم از عهده‌اش میبرایم، خودم کار میکنم. هم حاضر همین توی با چیزی دزکس شوند نمیرم، دوجور نمیکنم. میان اینجا میخرن، میگیرن، میرون. خیلی زندگی من پیش بردستم، زندگیم بهتر شد. اول هر خانه با میرفتم میستادم، خیلی خیلی خدا را شکر که در خانه خودمونیم زندگیمون 100% دیگه. کمتر پول جدا کردگیم. خیلی ممکن 1 سال 1.5 سال پس خودم لیچینی کنم. من خیلی فکر دارم آینده با اینجا را کلانتر کنم. از جانب سازمان بین المللی مهاجرت به نزدیکی خبر دادن که به قریبی فرومی صاحبکاران میگذارند و همین صاحبکاران جوان فرا میگیرن و ممکن که مرجانه ما رو هم به اونجا دعوت کنند. سعدی شعر گفته دوست آن باشد که گیرد دست دوست در پریشان حالی و درماندگی. من همین گفتم که در همین خیلی روزا دستی مرا گرفتن، خیلی مرا بلند برداشتن. من کوشش میکنم که خیلی دیوارم بلند بردارم. ای آچمه بگین کی دخترش نالانه، ای آواره و در بدر و سرگردانه، ای آواره و در بدر خدا کرده مرا، ای دوستانی شیرین جدا کرده مرا. علم های دیلم گشته درخته، ندیدم هیچ بخته، زیها چشم که آبی دیده آید همون دردی من است. زیها چشم که آبی دیده آید همون دردی من است.